تا یه دقیقه دیگه یاد میگیری چطور ویبره بزنی. هنرمند ویبره جزء تزیینات صوتی به حساب میاد و ما 3 مدل ویبره داریم، اما توی این پست میخوایم ویبره حنجره‌ای یاد بگیریم. برو مثالش رو ببین. هنوز مدیون چشمای تو هستم. رفیق، برای اینکه بتونیم ویبره رو بزنیم نیاز داری یه تکنیک رو یاد بگیریم. خیلی ساده بخوام بگم، قراره بین نوت‌ها سا رو بخوریم. من یه بار انجام میدم تو ببینی. 2 تا نوت انتخاب میکنیم، مثلا آ و برعکس آ. اسم این تکنیک اسلایده. حالا بیا ویبره بزنیم. ویبره حنجره‌ای بین 2 تا نوت انجام میشه و قراره با تکنیک اسلاید بین نوت ها سر بخوریم و این کارو بارها و بارها انجام بدیم و کم کم سرعتش رو ببریم بالا. بهتره که با مترونوم تمرین کنی. توی کپشن عددی که باید با مترونوم تمرین کنی رو مینویسم. یه بار من انجام میدم تو یاد بگیری. مثلا باید این کار رو اینقدر انجام بدی تا بتونی با یک سرعت خیلی بالا بزنی. مثلا همین کن که با تمرین هر کاری ممکنه پیروز باشی.